جوان هستم در شبکه نسیم اینجا خندوانه. خیلی متشکرم از گروه موسیقیمون، سلام عرض میکنم، خیلی مخلصم، خیلی متشکرم، خیلی خوش اومدید، خیلی هم قشنگ. و امشب یه خبر دارم برای خندوانه‌های عزیز، اونایی که از خندوانه‌های تمدار ما لذت بردن خیلی زیاد در حدی که میتونستن منو خفه کنن. باید بگم که یه جا نفس بهتون دادیم، امشب تمدار نداریم، در نتیجه میتونید یه نفسی بکشید و حال بکنید. قراره چند تا از رفقامون بیان اینجا با هم مسابقه بدیم و کیف کنیم و خوش بگذرونیم. این از این. راجع به این قوانین میخواستم یه چیزایی که بهتون بگم. هر شب، امشب این شکلیه که ما اگر میخواییم به کسی وکالت بدیم، خیلی وقتا میشه که این وکالت دادن ما به کس دیگه بعداً برای خودمون دردسر ایجاد کرده. وکالت بلاعز یا تامل اختیار لزومی نداره به کسی بدیم. ما میتونیم فقط توی اون یادداشت یا اون بندی که به عنوان قرارداد بین ما و وکیلمون وجود داره قید بشه برای فلان موضوع فقط، ولا غیر و هیچ چیز دیگه ای نه. در نتیجه اون وکیل ما یا حالا اون کسی که به عنوان وکیل ما داره راجع به اون موضوع ما کار میکنه فقط اختیار همون موضوع رو داره و نه بیشتر و هیچ چیز دیگه اضافه تر از اون موضوع نیست. در نتیجه خواهش میکنم روی این موضوع دقت بکنید. خیلی همون اولا به وکیل کار سپردن رو اصولا کار منطقی نمیدونیم، در صورتی که بسیار کار خوبیه. خیلی خوبه که کسی از جانب ما به قوانین مسلط باشه و اون بتونه کار ما رو جلو ببره، چون خیلی وقتا ما توی موضوعات کاریمون یا موضوعات حقوقیمون به خاطر اطلاع نداشتن از موضوعات حقوقی و قوانین آسیب میبینیم، چون نمیدونیم حقمون چیه و باید چی کار بکنیم. تو زمان از دست دادن آسیب میبینیم و کلن مشکل ایجاد میشه. بنابراین خیلی خوبه که یک وکیل داشته باشیم یا برای کارهای جدی و مهممون از یه وکیل استفاده بکنیم، ولی حتما به وکیل یا کسی که داره وکالت ما رو به عهده میگیره اون بند رو مشخص بکنید، موضوع رو مشخص بکنید که اضافه تر در اختیارش نذارین که بعداً دلهوره نگیرین و کابوس نبینین. این از این. شما توی این روزها که روزهای طبیعته و خیلی خوبه که داریم از طبیعت هم استفاده میکنیم، خواهشم اینه که مراقبت هم بکنیم. من دیگه چیزی نمیگم برای اینکه میخوایم بریم به سراغ برنامه امشبمون که کیف بکنیم. یه بریم بیایم محکم قوی خوب. اینجا که یک دو سه بریم بیا. خانم ها و آقایان، افتخار اینو دارم که امشب در خدمت مهمان هایی باشم که شما هم قطعا از
تماشا و شنیدن اونها لذت میبرید و کیف میکنید و هیجان زده خواهید شد و شب به یاد موندنی خواهد بود. مهمان هامون چند نفرن؟ ولی الان دو عزیزی که اینجا نشستن و لطفا نبینینشون، اول دو دوست خوب ما که موسیقی دانن یا به نوعی موزیسینن و اینکه خیلی هم دوستشون داریم، کاراشون هم خیلی باحاله، امشب قراره که هم باشون معاشرت کنیم، هم اونها برامون بخونن و موسیقی اجرا کنن، هم بازی بکنیم و مسابقه بدیم و ببینیم کی میبره. شرط کردم، گفتم خواهش میکنم اگر دارین میان این بالا بشینین، درندگی و یه واژه استفاده کردم که ترجیحاً اون رو استفاده نمیکنم، اون رو اکتیو و فعال بکنید که میخوایم تیکه پاره بکنیم همدیگر رو تو مسابقه. منم که اصلا غیرتی هم رو بازی و اینا، میکشم همه رو، خودم و همه رو با هم دیگه. پس معرفی میکنم علی رهبری و آریان بهاری، گروه پازل. آقایم سلام. سلام. بفرمایید حالتون چطوره؟ بفرمایید. خوب، خدا رو شکر. من سلام میکنم خدمت شما رامباد عزیز و همه بینندگان محترم برنامه خندوانه، و امیدوارم که هر جا که هستید شاد و سر حال باشید. عیدتون هم مبارک. عید شما هم مبارک. آریان عزیز، سلام میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز. من بچگی دوست داشتم که برنامه خندوانه بیام، خدا رو شکر. آتیش باره بچه این دیگه، سنی نداریم بعد دیگه، ایشالله قسمت شد و در خدمت رو هست. خیلی مخلصم، خیلی خوش اومدین، خیلی زیاد، و من با عزتون بشینم بفرمید که چه خبر دارین، چیکار میکنین، اصولا روحیتون چطوره؟ خیلی خوب، خدا رو شکر. خب چه خوب؟ سعی میکنیم که تو همه شرایط خوب باشه، حالا اگر حتی به غلط. بعد دیگه همیشه قوی نگه میداریم که هم کارا پیش بره، هم بتونیم انرژی خوب رو انتقال بدیم. ما سعی میکنیم حالمون اگرم بد باشه خوبش کنیم. چه جوری خوب میکنی؟ من خودم با ورزش اول. چه باحال. ورزش رو تو اولویت، آریان هم همینطوره. هر دوتون ورزش میکنی؟ اولویت ورزش. توی خونه ورزش. خیلی خوبه. این اولویت برام خیلی، برام خیلی اولویت. بعد با ساخت میوزیک، چون ما هم یک جایی هستیم که همونجا خونمونه، هم استادیومونه. به به. ورزش میکنیم و استراحت میکنیم، کار میکنیم. فقط همینه برنامه. برنامه‌مون اینه، ورزش، کار، ورزش، کار، زندگی، ورزش، کار، همه چیز. زندگی، زندگی همه چیز. چه عالی. اون وقت اهل سفر هم هستین؟ من بیشتر فکر کنم. من خیلی، من فکر کنم مثلا سال یه بار برم. اونم اگه زمان، چون زیاد اهل سفر نیستم و دوست ندارم فضای کارم دور شم، برای همین مثلا یکی دو روز میرم که حالا هوا عوض شه، بعد برمیارم پای کار. اوکی. چون من سفرم توی کاره. باز من یه کوهی میرم، آره، یعنی که دیگه 24 ورزشش فقط توی خونه است. چجوری فهمیدی چاشنی آوازو داری؟ من الان چند سالته علی؟ من خب بعد بگم چند میخوره دیگه، دیگه من چند سالشه؟ چند سال میخوره به علی؟ چند سالمه؟ 27. من متولد 1362 ام. ماشاءالله، دست بزنید برای کارش بعد. یعنی 37 سال. چه ماهی؟ تیر ماهی. چندم؟ 9 تیر. 9 تیر. 9 تیر 62. عالیه، اصلا بهش نمیاد واقعا، ماشاءالله. عالیه. خب چند ساله بودی فهمیدی که میتونی بخونی؟ خب قبلا من دوره راهنمایی سازم نمیتونستم بخرم، با یه مصیبتی خلاصه کارگری میکردم، یه بار وانت خالی میکردم. یکی از دوستام مسائل فروشی داشت، گفتم میخوای بار خالی کنی به من بگو، میخوام یه گیتار بگیرم. بعد که گیتارم گرفتیم اونم قسمت نشد. چرا؟ هی با تلاش یه خورده مخالف بودن. آها، یعنی اجازه ندادن بخریش. چون نست، چون صدا داشت. شما این صدا، مثلا من کیبوردو میتونم، ارگ رو یعنی میتونستم هدفون بزنم. بله. ولی گیتار رو نمیتونستم کارش کنم. آره دیگه، به خاطر همین مجبور شدم دوباره تلاش کنم. کار دیگه، کارگری دیگه. خب بعد به کجا رسید؟ تا تونستم یه کیبورد بگیرم، یه ارگ معمولی بگیرم. خب چند سال شده بود؟ ادامه اون موقع یادم سال 81 بود. 19 سال. آره یا کمتر. بعد دیگه
همین مرتب جلو رفتم تا شدم اصلا رهبر ارکستر شدم. خیلی از این خواننده‌هایی که با من در واقع رهبر ارکسترشون بودم همه خیلی به من تاکید داشتن که خب تو چرا نمیخونی؟ ما تو من یه ایدئالی، یعنی چون من ارکستر که سازماندهی میکردم دیگه در واقع ارکستر آماده میکردم، خب خودم برای اینکه خواننده میومد براش میخوندم، میگفتم اینجوری چیدم، اینجوری تمپو رو آوردم بالا، اینجوری مثلا این شکلی کردم، بعد براش که میخوندم میگفت بچه تو نمیخونی، میگفتم ایدئالم این نیست. یعنی احساس میکردم اون موزیکی که دوست دارم، اون چیزی که هنوز دوست دارم نشده. بعد خودم دیگه حالا تو تنظیم ادامه دادم تا رسید به سال 90 که با آریان عزیز آشنا شدم، یه تالنت به تمام معنا رو دیدم، یعنی واقعا یه استعداد به تمام معنا که دیگه ما با هم دیگه پازل رو تشکیل دادیم. بعد اونجا ایدئاله ذهنیم شکل گرفت. الان شد 10 سال که ما پازل رو 10 سالی که کنار هم یه دهه تشکیل دادیم. خیلی تشویقتون و تحسینتون می‌کنم. و پازل رو چطور اسکوزری کردین؟ گروهتون رو چجوری گفتین پازل رو؟ اینو الان بچا ما سال 90 بود که تو بعد بری از قبل تر بیای. از قبل تو زیر. تو بگو چی شد که موسیقی و بر تو اتفاقا خیلی یه چیز جالب بهتون میگم. من خیلی ورزش علاقه من بودم، ورزش رزمی، الان داشتم به دوستان میگفتم تو هم پشت صحنه، بعد ورزش رزمی دوست داشتم و به خوندن علاقه داشتم، ولی خب کاری پخش نمیکردم، یعنی خیلی دوست داشتم کارا رو آرشیو میکردیم تا یه موقعیتی بشه که پخش بکنیم، بعد ولی اصلا تنظیم نمیکردم، آهنگسازی تنظیم نمیکردم به هیچ عنوان، یعنی دست به سیاست اصلا بلد نبودم. دوستم بهم گفتش که بعد چند وقتی که میخوندیم نزدیک یک سال بهم گفتش که بیا بریم آقا چه کاریه، بیا بریم یاد بگیریم که خودمون بتونیم بزنیم، نریم انقدر موزیک دانلود بکنیم روش بخونیم، بریم خودمون تولید رو یاد بگیریم. گفتم آقا من اصلا دوست ندارم، گفتم من به هیچ عنوان دوست ندارم تولید بکنم، بریم دانلود بکنیم اصلا پول میدیم یکی میزنه میخونیم دیگه. بعد به زور که به نشون منوشین که بهش هم گفتن که آقا دونگی تو اصلا ما میدیم، ساعتی بود بعد میافتیم سر کلاس، خب دونگی تو ما میدیم بیا بریم ساعتی، آقا ما گفتیم به زور، یعنی اصلا موافق نبودم. رفتیم اونجا تو استودیو نشستیم و بسم الله دیگه برنامه رو آوردم بالا، برنامه آهنگسازی تنظیم که اومد بالا طرف شروع کرد به زدن، یو این جرقه تو ذهن من، گفتم چقدر من اینو دوست دارم، چه احساس میکنم که میتونم باش ارتباط برقرار بکنم. شب نشده بود، ما رفتیم برنامه رو تهیه کردیم، بعد با دوستم توی خونه نشستیم برنامه رو ریختیم، از همون موقع زندگی موسیقی ما شروع شد. هنوز نمیدونین کیا اینجا نشستن، دو تا شیرین و قند و نمک. چه عجیب میشه که آدم هم شیرین باشه هم شور که حالا یعنی نمکی. و مطمئنم همه تون سریال نونخه رو تماشا کردین، تماشا میکنین، بسازن بازم نگاه میکنیم، قرارم هست بسازین، کات نزنیم بهشون، قرارم هست بسازین همچنان، نه؟ آره من فکر میکنم این حالا میتونه بره. کار موفقیه واقعا، از کل تیمشون هم تشکر میکنیم هم قدردانی میکنیم. خیلی ممنون که سعید جان و کل تیمی همچین سریال باحالی رو دارین میسازین و انقدر خوب فضاشو در میارین، خیلی خیلی متشکریم. واقعا الان در همه دوران و مخصوصا الان کار خوب ساختن باید خیلی جدی ازش قدردانی کرد. من به شخصه تشکر میکنم هم به عنوان مخاطبتون هم به عنوان همکار و رفیقتون. خب پس معرفی میکنم کاظم نوربخش و علی صالحی. بفرمایید. حال احوال میخواییم بکنین، سلام علیک کنین. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و بینندگان عزیز و خوزار گرامی و دختر عزیزم زینب و دختر عزیزم و با جناق عزیزم.
او با جناق عزیزم خب دیگه دختر با جناق عزیزم خب سال نو رو تبریک میگم، امیدوارم که 1400 بهترین سال زندگیتون باشه، همیشه لبتون خندان باشه تا اینجا و ادامه. بله بله بله. خب خیلی ممنون، خیلی ما هم به شما تبریک میگیم، خیلی خوش اومدین، خیلی خوشحالم از نزدیک میبینم اید. ممنونم و خیلی مخلصم. علی جون منم سلام عرض میکنم خدمت شما، شما حضار محترم، بیننده های عزیز، سال نو رو تبریک میگم. امیدوارم که روزگارشون خوش باشه همه و به قول شما تا اینجای سال 1400 خوش بوده باشه. ایشالله ما هم به شما تبریک میگیم، خیلی ممنون از این که اومدین. و خب من علی رفقای خیلی قدیمی هستیم، خیلی قدیمی. بل. چند سال؟ 25 سال. 25 سال. بله. چه زود میگذره نه؟ خیلی. آره. آقای نوربخش بفرمایید چه خبر؟ سلامتی آقای جوان. چیکار می‌کنی؟ ما تا 15 استان مشغول نوخه بودیم. آره. الان داریم تماشاش می‌کنیم. تماشاش می‌کنیم. دارین کیف می‌کنین نه؟ آره خدا رو شکر خوب جواب داده. مردم دوست داشتن. از باستابشون مشخصه. میبیننتون چی میگن بهتون؟ 70% میگن میشه یه بار برامون بخندی؟ ما الان جز اون 70%ایم قطعا نه؟ کیا الان دلشون میخواد اون خنده رو بشنون؟ آقا برو بریم خنده رو؟ بله بله. آقای جوان چی میگه؟ یکی از طرفدارای فراقورس این خنده امیر جعفری و آینن. آره هی بهش وایس میدم میگن کازم یه خنده برای ما برو. آره آره. آقا به چه گویشای کردی مسلطی؟ همشون؟ نه گروسی فقط. بگو چه جوریه؟ مثلا بگو مثلا عیدتون مبارک، یه جمله عیدانه بگو بهشون. سلام عرض کنم خدمت همشهریان عزیزم، سال نو بدن تبریک شم، امیدوارم سال خوبی داشتین و ای چند شما که پخش سریال من بیا واقعا لذت بردین، دوست دارم دیرم، چکریم. خیلی قشنگ. تو بلدی کاملا؟ آره دیگه ها؟ آره. زینب و؟ نازنین زهرا. نازنین زهرا، نازنین زهرا الان چند سالشه؟ متولد 91. 7/1/91. 7/1/91. همین چند روز پیش تولدش بوده. خیلی مبارک باشه. نازنین زهرا خیلی تولد مبارک باشه. می‌خوای بهش از اینجا تبریک بگی؟ نازنین تبریک آدیشم تولد. نازنین زهرا جان تبریک آدیشم. ان شاء الله که جشن 120 سالگی دانشگاه روینت و ازدواجت خیلی دوست دارم. آخه منم فهمیدم. منم فهمیدم چی گفت. زینب. پنجسه 1385. ماشاءالله. پنجسه 1385. خیلی مبارک. منظورت کنم. شما هم همین دو ماه دیگه تولدتونه. کمتر از دو ماه. من هم تولدم گذاشته. تو کیه علی؟ چون من نه با جناقی دارم بیارم. علی چرا پس خانواده تشکیل نمیدی؟ نمیدونم چرا پیش نمیاد. حالت نمیاد؟ نه نمیدونم. نه به نظرم بکنین کارو بجوب. دیگه یه ذره دیر نه اصلا. هیچ وقت. من 12/12 بودم. 12/12. 12/12/52. 12/12. آه چقدر دو داری. آره. چیدی قشنگ. آره. رونده. خیلی خواستن بخرن نفروشن. من یه چیزی بگم راجع به سریال که حالا ما به نمایندگی از بچه‌ها اومدیم، شما هم که دیگه خودتون استادی دیگه اصلا، ولی واقعا یه تیم بزرگی توی شرایط سخت کرونایی کار کردن. حالا ما چون کرونا تو قصه‌مون بود، ماسک استفاده می‌کردیم، خدا رو شکر هیچ کس مبتلا نشد. خدا رو شکر. ما به نمایندگی از اون گروه اومدیم و حاصل زحمات همه‌شون بوده، ویژه امیر وفایی نویسنده‌مون که واقعاً شخصیت‌هایی که نوشته، دیالوگایی که نوشته خیلی، و سعید آخانی که هم بازی می‌کرد، هم کارگردانی، خودت می‌دونی خیلی کار سختیه با اون شرایط و اون حجم، و تهیه‌کننده آقای فرجی و تهیه و تولید که واقعا سنگ تموم گذاشتن تو همه زمینه‌ها که ما هیچ کم و کسری نداشتیم، و همه دوستان بازیگر و پشت دوربین که زحمت کشیدن. خواستم تشکر ویژه کنم کرد. که اگر موفقیتی از دیده شده حاصل زحمات همه است. حتما همینطوره. من گفتم قدردانی میکنم به عنوان هم مخاطب هم همکار و رفیق، واقعا همینطوره. تشکر بکنم آقای جوان از
آقای آقاخانی، واقعا ما همه بازیگرای کردستان و کرمانشاه که فقط میتونستیم تو کردستان جولان بدیم و بازی بکنیم، بله، تک تک مدیون آقای آقاخانی هستیم. بله. بعد آقای فرجی خیلی حمایت کردن ما رو، تهیه کنندمون. بعد من از اینجا تشکر بکنم از مدیر کل اداره فرهنگ ارشاد اسلامی استان کردستان که من کارمندشم، 5 ماه بدون استرس در کار رفتم. از اینجا از آقای رستمی تشکر میکنم. چه عالی، دم آقای رستمی گرم واقعا. بله. آقای فرجی هم از مدیران درجه که تلویزیون بودن سالها، شبکه 1 رو داشتن، من خودم افتخار همکاری با ایشون رو داشتم و الان هم سالهاست تهیه کنندن. خیلی هم خیلی هم آدم و انسان درجه کن. من از همینجا تشکر میکنم ازشون و سلام میکنم. بریم و آره کردی میتونی بخونی؟ من نه. چرا؟ نه؟ بخون. من بلد نیستم کردی. یه ذره به خاطر با جنابت و دختر با جنابت. یه بیت بخون. الان؟ آره دیگه. آره و کی فردا؟ میخوای آیه بلد نیست جاش بخند. ناز گلک این از شیرینم عزیزم تو گلکمی، ناز گلک این از شیرینم عزیزم تو گلکمی، نو بخشه کی هنره عزیزم تو گلکمی، آخ عزیزم تو گلکمی. به افتخارتون. همین یه دیکه یک که خون راجب شیرین خون. آره دیدی؟ ما همچین رقیبی داریم. آره تا نمیاد. تو علی چی میتونی ترکی بخونی؟ نه. فارسی میتونی بخونی؟ فارسی هم نه. علی باور کن. علی میتونی. نمیتونی؟ میتونی. یه ذره فشار بیاری. دیگه نمیتونم. میتونی یا نمیتونی؟ نه بابا. اصرار کنم؟ اصرار کنی؟ اینقدر. چی بخونم؟ مثل کاظم دیدی اینقدر خوب. بخونم میرم تو تهش. هر جا تو فکر قطعش کن. اون حکایت اوناست که تو مجلس های همین آقا بلند شد بلند نمیشه. دیگه نمیشه. بل نمیکنه. دیدم تو خواب وقت سحر شهزاده ای زرین کمر نشسته بر اسب سفید می اومد از کوه و کمر می رفت و آتش به دلم می زد نگاهش. عالی عالی. کرونا نبود شیرجه می زدم بود ما جد میکردم. دمت گرم. بریم بیایم آقایون پاشین لطفاً رو به اون دوربین همه برگردیم اونجا. بگید 1 2 3 و بریم بیایم. میدونید دیگه با دست راست میگیم بریم. بریم. 1 2 3 بریم بیایم. 2 3 4 5 روز خبر نیمده چیزی نیمده چه خبر نوزین مهم سر چه گله و سمال در اومده سوسن و سنبول در اومده جیباتون همه که ور اومده سکه باشه در اومده بابا خانوادت هم که سلامته دیگه هیچی نمیخواین چه خبری مهم تر از این همه سلامت هستین چه خبری مهم تر از این ماما شد و خنده رو هستین چه خبری مهم تر از این دیگه هیچی نمیخوایم چه خبری مهمتر از این. توی این روزگار انقدر گرفتاری های مالی و اقتصادی زیاد شده که همش هممون داریم قسط پرداخت میکنیم برای انجام کارهای مختلفمون و خب این البته باحال هم هستش که برای خرید یا گرفتن خدماتی که نیاز داریم حتما لازم نیست که همش رو یه جا پرداخت بکنیم. به هر حال جاهای مختلف برامون این امکان رو ایجاد میکنن که بتونیم با قسط پرداخت بکنیم. حالا خدایی نکرده اگر یه وقت مشکل بیماری به خانوادمون اضافه بشه که در این روزگار به خاطر کرونا این احتمال اصولا زیاده، دیگه پولی باقی نمیمونه با این همه قسطی که داره پرداخت میشه بخوایم حالا به موضوعات بیماریمون و هزینه های جدی بیماری هم بپردازیم. پس همین الان بزنید 3 تا 7 8 14 14 مربع میتونید از بیمه ما برای موضوعات بیماریتون به دقت به شدت به راحتی استفاده کنید. خود بیمه هم به هر حال موضوع تأمین هزینه های بیمه که میخواین برای خودتون انجام بدین هم اونم قسطی کرده ولی خب باز خوبه دیگه قسطیه یه جا نیست. خودتون بیمه کنید.
حتما زودتر بهتر. بفرمایید. آ اونجا. 1 2 3 خانم ها و آقایان، یک عزیز دل اینجا نشسته که من به شخص خیلی دوستش دارم و خیلی خوشحالم که الان اینجاست و خب رفیقمه و باز هم به خندوانه اومده، این لطف به من داشته و مطمئنم شما هم خیلی دوستش دارین، هم به خاطر اینکه خیلی عسل، خیلی ناز و قشنگ و مهربون و باحاله، به علاوه اینکه یک ورزشکار کاملا درجه یک. خانم آقایان، احسان روزبانی. آره برات. چطوری؟ قربونتون برم. میخوای حال احوال کنی؟ ای تبریک بگی. سلام عرض کنم خدمت حضار و بینندگان عزیز و شما که خیلی وقت بود ندیده بودم تون، مشتاق دیدارتون بودم. سال نو رو به همه عزیزان تبریک میگم، براشون بهترین ها رو آرزو دارم، از این شر مریضی و گرفتاری ها همه شالا زودتر خلاص شد. خلاص شد. دمت گرم. ما هم برای تو آرزوی خوب داریم امسال و همینطور سالهای بعد، ولی خب امسال آرزو میکنم برای سال خیلی خوبی باشه تو زندگیت. سال 99 سال خوبی نبود، خیلی سخت و بد بود، خیلی سخت بود. تو اطرافیانت کسی کرونا گرفت؟ خودت کرونا گرفت؟ من خودم گرفتم. نه بابا. بله من اوائلش کرونای بدی هم گرفتم، حتی به ریم هم زد، 3 هفته طول کشید و واقعا هفته اولش اذیت شدم، 10 روز اول خیلی اذیت شدم. خیلی سخته. بله. خب احسان داری چی کار میکنی؟ الان که در حال حاضر یه آکادمی کوچیک زدم که آره مشغول آموزش بوکسم هم. خب به حالا عزیزان، همه عزیزان. بعدم در خدمت تیم ملی هم، فکر میکنم برجسته قهرمان آسیاییمونه. ما جهانیمون این ماه بود که برای سهمیه المپیک 2021 بود که کنسلش کردن و گفتن کسایی که رنکینگ بوکس دارن برجسته قهرمانی آسیاییمونه که باید بریم رنکینگ بگیریم و سهمیه المپیک. انشالله موفق باشید. زنده باشید. تو یه قهرمانی جهان داری که هیچ وقت به شکل رسمی اعلام نشد، درسته؟ بله. میگید این چیه جریانش؟ نه، من 2 سالی که قزاقستان بودم تو لیگ جهانی ما اول شدیم و رنکینگ هم آوردم بالا، شد رنکینگ دوم جهان شدم. بین رنکینگ 1 تا 8 دنیا یه مسابقه حرفه‌ای برگزار کردم که هر کی اول میشد توش سهمیه المپیک ریو رو میگرفتم و کمربند قهرمانی. چون مسابقات حرفه‌ای بود، من تو رنکینگ 1 تا 8 دنیا نفر اول شدم و 4 شب مسابقه دادم، هر 4 تا حریفم قهرمان المپیک و قهرمان جهان بودن که بردمشون. و قشنگ‌ترین لحظه زندگی من اون بود که کمربند قهرمان جهانی رو گرفتم. ولی خب چون برگشتم ایران هیچ وقت دیده نشد، چون همه مدال میدونن قهرمانی جهان، ما تو بوکس اون کمربند میدونن. هیچ وقت فدراسیونمون اینو نشون نداد و اصلا نذاشت همچین مطرحشه، چون من قهرمان جهان شدم جز رنکینگ 1 تا 8. اصلا اسم مسابقاتش ستارگان جهان بود که من قهرمان شدم، سهمیه المپیک ریو رو گرفتم. به تبریک میگه، ما برش دست میزنیم واقعا. احسان اگه وقت خدای نکرده، یه فکرم این یه بار ازت پرسیده بودم جو. که اگه وقت تو خیابونی جایی وقت دعوات بشه. بله. آره پرسیدم اینو، چون واقعا سوال منه. تو سوال همه از آره میزنی؟ نه خب الان آخه چون تو مشتت بخوره به آدم اتفاقات بر انگار وانت به آدم زده. آره. نه حالا من کسایی که رزمی کار میکنن مشتش به آدم بخوره انگار مثلا وانتی کامیونی چیزی به آدم زده. یعنی مصدومیت در حد مثلا بیمارستان خوابیدن. مشت تایسون فکر کنید 600 کیلو بوده دیگه. واه. بعد من مثلا تو قزاقستان برای من 300 کیلو بوده. ما یه دستگاهی داشتیم که قدرت مشت رو اندازه‌گیری می‌کرد. مثلا تو وزن خودم که 81 کیلو بودم، از تو با سنگین وزنمون یه جوری برابر بود.
300 کیلو بود برام. حالا اون 300 کیلو رو نمیتونیم تو رینگ بزنیم، ولی خب بالاخره فکر کنید 100 کیلوش هم بخوره تو صورت، معلومه یه اتفاق بدی میفته دیگه. آره اجزای صورت آدم جابجا میشه. آره خب زدید حالا؟ زدی؟ بچه بودیم دیگه. نه بچه بودیم خدا نه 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 دعوای اونجوری نداشتم، ولی خب بله بچگی ها من خیلی بسیار شیطون رو بهتون گفتم که شری بودم، دعوا زیاد میکردم، ولی در حال حاضر نه. علی و خدای نکرده دعوت بشه. چرا آخه؟ چه میدونم به هزار دلیل میتونی کنترل کنی نه؟ دیگه اگه دعواشه بر سر خیلی چیزا باشه خب نه دیگه، چرا یا دعوا نکن یا میکنی تا تاش. آره دیگه اگه دعوا شد دیگه باید بری توش دیگه، مجبوری. من امیدوارم اون روز نیاد و اگر اون روز اومد اون آقاه نیاد نیاد تو دعوا. عجب. اگر قرار باشه بوکسور مورد علاقت کیان؟ محمد علی کلی به خاطر محبوبیتش بیش از اندازش. آره. چون کل من سعادتی داشتم که المپیک لندن از نزدیک ایشون رو ببینم. آره و مشعل اون آقای کلی روشن کرد. آره یادمه. تک تک چهره ها رو میدیدم، یعنی اشتو چشاشون جمع شده و همشون قهرمان طلای المپیک، قهرمان جهانن. اصلا وقتی کلی اومد همشون داشتن با یه لذتی اینو نگاه میکنن و برای من احساس غرور بود که یه ورزشکاری از رشته خودم محبوب این همه آدم. آره فوق العاده. الان توی تیم ملی تو جوانه که دارن میان کسایی هستن که خیلی آینده فوق العاده داشته باشن؟ بله من اینا هم بگم، الان من تو تیم ملی همه به من میگم پدر. آره چون واقعا اختلاف سنیمون 10 ساله، از قدیمی ها فقط من موندم، هیچکی دیگه نیست، همه جدیدن. دو تا جوونن؟ جوون داریم که آقای شاهین موسوی و شهبخش که جفتشون سهمیه المپیک رو گرفتن. فوق العاده عالی هستن. من میگم اگه قرار باشه تلس می شکستش، چون ما مدال المپیک نداشتیم. آره. تا الان اگه تلس می شکستش امسال با وجود این دوتا عزیز باریکلا ان شاء الله تشویقشون کنیم، ان شاء الله که بتونن مدال بیارن. ان شاء الله بریم بیایم. اسم پاشو همه رو به اون ور لطفا بریم. بگو 1 2 3 بگو بریم بیایم. 1 2 3 بجنبین میخوایم ببریم. بله خب مرحله اول مسابقه. قبلش من این نکته رو بگم در مورد جایزه تیم برنده. اسپانسر برنامه اسنووا که حالا هر کی ان شاء الله که تلاش کنه ببره. چشم. یک لباسشویی 7 کیلویی هارمونی برای تیم برنده در نظر گرفته اسنووا، اسپانسر برنامه، که تیم برنده اون جایزه رو میبره. انشالله که ببرین دیگه هر کی که تلاش میکنه. اسم گروه ها رو بگو. گروه پازل، گروه پازل، گروه عاشقان نونخه و گروه ای آر. ای آر احسان رامبود، احسان و آقای جان. ای آر عاشقان نونخه و گروه پاسه. این عاشقان نونخه ما مسابقه رو با گروه آقای جوان که میزبانه شروع میکنیم. اگه اصلا مشکل نداشته باشید دیگه رئیسمونه. ببین تو یه گرفتاریت اینه که با من هم تیمی شدی، ما همیشه خودمون رو در معرض خطر بیشتر قرار میدیم. خب این مرحله توی سبد ما روز سال تحویل مسابقه رو انجام دادیم. یک نفر رو شما انتخاب میکنید خود تیمتون که سبد رو به کمرش میبنده، یک نفر دیگه از این ور از جایی که توپا هست توپا رو پرت میکنه. توپ باید حتما به زمین بخوره بعد وارد سبد شه. هر توپ هم یک امتیاز داره. برنده نه اصلا سبد با کمربند به کمرت بسته میشه به بغل. شما پرتاب توپت بهتره یا گرفتن توپت؟ فرق نمیکنه. هر دو هر کدوم. من سبد رو میرم، شما توپو پرت کن. باش. به به. بفرمایید. وای همچین رقیبی هستی تشریف. بچا تشریف. آماده این؟ چقدر وقت داریم؟ 45 ثانیه. برو بریم. 1 2 3 خیلیه خیلیه.
بود. آقا خیلی خوب بود. من رویم رو باختم. بشمار. 2 4 6 8 8 امتیاز. 3 تاش رفت تو در. آقا حتما باید زمین بزنیم. آره؟ بله بله. خب گروه عاشقان نونخه. ما مجبوریم به شما ببندیم، درسته؟ آره دیگه. نمیرسی به گروه برای من؟ نه. این بار راحت‌تر یا اینجا؟ تشویقش کن. بیارش. اینم یه روششه. چقدر سفشه؟ خوبه. چند ثانیه؟ 45؟ آره. کاظم، جاشو باید میدیدی کجا میذاره؟ آقا جان، برو من این کارم. خب شما اینجا با همیم، اون مونخه رو فراموش کن. اینجا با همیم. دست زرد رو سردم بیام. آماده این؟ دستامو میتونم بگیرم بهش یا نه؟ نه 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 نه. فقط اینه. ببینم چیکار می‌کنی یا؟ من کاری نمی‌تونم بشه. آقا اینجا که دیگه مشکل نداره. زود باش. دستامو چیکار کنم اینجا؟ فقط تشویق بکنید خدایی. 3 2 1 آدم بلندتر. ای بابا چه کار میکنی تو؟ ای بابا آدم آدم باشی لباس چی برید؟ آدم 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 من دیگه کاری نمیتونستم بکنم. دو امتیاز. اب نداره. فرآیند بعدی. بله فرصت برای جبران زیاد. بله. گروه پازل. افتخار گروه پازل. دوباره دست دست. تابلو ما اینجا آخر میشیم، جارو برقی چیزی برای آخر در نظر بگیرید. این که این بره. آقا. پشت خط. پشت آبی. 7 3 2 1 بفهم. یه ذره عصبی نمیشم. آی آی بود. این بد بستی تو داری. به نظرم یه ذره داری عصبی میزنی. مشکلی باشه. نه تیز داره میزنه. علی آروم‌تر. حالا که ما دومی با این شرایط. دومی هم خراب. ای بود. ای بود. خدا رو شکر. مشخص شد شما خیلی قوی. نه مشکل ما نیست. کار کردن قبلا. اینجا میدونی چطور من مینداختم قشنگ ولی بعدم نمیشد این دیگه. نه یه ذره عصبی میزدی باش مشکل داشتی از قبل. من می‌خواستم محکم بزنم. اونا 2 2 8 میریم مرحله بعد. جمع امتیاز است دیگه. آره ما توی هستیم تو مرحله بعدی هستیم. بله بله هستیم در خدمت. ما بریم و بیایم آماده شیم مرحله. بله بریم برای مرحله. روبه دوربین اون بر بالا. 3 2 1 بریم بیایم. خب مرحله دوم مسابقه مرحله توپ پینگ پونگی که همون به حساب پانتومیم سرعتیه
ولی با این تفاوت که کسی که میاد اینجا توپو انتخاب میکنه و پانتومیم اجرا میکنه، اگه به حساب یارش درست جواب داد باید توپو پرت کنه برای یارش، یارش باید توپو توی دستش نگه داره. خب تعداد توپایی که توی دستش گرفتش. که گرفتش آره، تعداد توپایی که توی دستش نگه داشته رو با امتیازش محاسبه میکنیم در انتهای مرحله. سه تا دستبندی داریم، اماکن علمی و ورزشی، که از هر سه دستبندی میتونید انتخاب کنید و بازی کنید. تیم آقای جواب میتونید از هر سه باید ورداریم. باید ورداریم، یعنی یکی هر گروه دو دقیقه وقت داره، هر گروه دو دقیقه وقت داره و از هر سه تا دستبندی هم باید ورداریم. چرخشی باید. یکی این، یکی این، یکی این، دوره همجوری چرخشی تا آخر. بله بفرمایید. تیم آقای جوان که امتیاز بیشتری رو توی مرحله قبل، یعنی گروه ای آر، گروه ای آر، آقای استان و آقای رامبد انتخاب میکنن که کی شروع کنه. گروه پازل. افتخارشون. علی اگر زمین افتاد میتونی برداری یا تا یارت بخواد برات اجرا کنه دوباره. ما تا حالا بازی نکردیم پانتومیم. سه دو یک. گل بیسبال. تنیس. تنیس یا بدمینتون. آهان، پرتاب وزنه، پرتاب سنگ، پرتاب نیزه یا سنگ، پرتاب تلسکوپ، چقدر سخت شد. یه دونه دیگه راحت ها رو انتخاب کن. نمیتونم. یه دونه دیگه، یه دونه دیگه. اما گرفتگی نکن. ذره چی؟ چرا قبه؟ چی؟ لیزر، لیزر، لیزر. دونده مسابقه دو. چیزی دوی ماراتون. مسابقه دو ایروبیک. ایروبیک آف فست. سریع، سریع سرعت. نزدیکش گفتنی. خوب بود والا، خوب جواب دادن. از ما بهترید. آره والا. خیلی ها رو نزدیک گفت. آره. شتاب رو نگفتن. شتاب سرعت گفت. سرعت با شتاب. سرعت خیلی خوب. قبول کنید دیگه. بله. من قرم سوزوندم قبول کنید. لیزر که درست گفتن. بله. و تلسکوپ هم که درست گفتن. سه امتیاز. چهار امتیاز. نه شتاب رو قبول نکرد. شتاب رو قبول نکرد. من گفتم. خیلی من. سه و دو شیش. خیلی من. علی بهتره که بریم. دیگه بعد بریم دیگه بابا شو. یه ذره صدای موزیک بالا نیست. من فیصل کردم نمیشه. همینه. علی میری یا برم؟ نه برو بابا. جدی میگی؟ آره. علی همه کوششی ها رو واسه من گذاشته. آماده این؟ شروع شده. 3 2 1 بفهم. کشی؟ آها لب نزن. کشی؟ لب نزن. باران داد؟ یکی دیگه. ای. آقا عبودی. بیلت بیش بودی؟ آره آقا درست. بازه نباید چیزی بگی. برو. خوشی؟ آقا
خدا که لب خدا لب دارم ما که میبینیم لب دارم حرکت ورزشیه درست گفتی اولی رو بابا برای یه دور ماکسی دیدن بازه نباید حرف بزنی از شما این به لباسی هم میگیریم آزم به ما لباس هم نمیدن بود این لباس شویی هم نمیدن کاز ما این شرایط خدا نمیدونم خیلی سخته کازم یه جارو دستی هم آقا رانندگی سرعت آینه دنده عوض کردن خدا رو شد که امتیاز هم نهید کازم پنج شیش همینجوری بسازد مزده کردن خوردن آقا این نفوذی نیست این عشق کلا نابودش کرده خدا نمیدونم بازم یه دونه همینجوری بنداز آقا بذار یه چیزی همجوری بخونه بازه شنا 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 آقا شنا چی؟ بابا قورباغه آقا حساب کن جهت چالوس خب میگفتی موتور و اینا رو میرفتی اینجوری پیچ و خم میرفتی من میگفتم بابا جاده یه چیزی توش هست خیلی وحشتناک به قرآن میگفتی خاطرات شمال من یادم میمد با میگه حرف نزن چطور خاطرات شمال میگفتی به خود از ما قبول میکردن انقدر خیلی سخته تیم عاشقان نونخه امتیازی خیلی سخته علی دماستن میگم ما اینقدر داغون بودیم دو کلمه حرف بازی قبول میکردن رامبوت پانتومیمو بیشتر از بازیگری تمرین کردن امتیازی کسب نکردن هیچی کل دستبندی ها هم به هم میکنن از هر چه برمیداش آخر لحظه گفتی پرتش کرد خب آماده ایم سه دو یک نمیدونم یکی دیگه لایه اوزون لایه اوزون ببین من بده ما که باختیم دیگه برق گرفتگی جریان برق اتصال برق جریان الکتریکی درسته دیگه فرق نمی کنه دیگه تا داره تمام میشه دیگه شما اولی ناکه داره تمام کردن پرتاب دیست همه اشتباهات ما رو شما دارید درست میشه دو تاش چیز بود دو تا چکی بود دو تاش هم قبلی ها بود زمین خونه ماشین بازی رالی آقا تمام ورزشی بردا دیگه تموم شد بردا ولی دو تاش میدان آزادی آیه چی دو تاش از قبلی ها بود در جریانی که دیگه تیمی که پارتی بازیه پس اینجا نه پارتی بازی نیست لایه اوزون رو فقط میتونیم قبول نکنیم چون من رسوندم آره. به نگه آره دیگه من قابل قبوله من نباید این مشکل من نیست لایه اوزون
جریان الکتریکی رو که جریان الکتریکی گفت جریان الکتریکی قبول نیست. نه دیگه نه دیگه دیگه ببین خودت وجدان چی میگه. یه امتیاز فقط داره ما رو دیدی. نه سپکتا رو که گفتم. بله بله خدایی جاده چالوس هم که گفتن. ولی اینو من و پرتاب دیسک هم گفتن. میشه 4 امتیاز. 4 امتیاز و 8 تا 12 تا. ما 5 تا. اینو میایم آماده میشیم برای مرحله بعد. ببینیم برای مرحله. پس امتیازا الان شد 12 امتیاز گروه ای آر. عاشقان نونخه 2 امتیاز و 2 امتیاز و گروه پازل هم با 2 امتیاز. 5 نه 5 5 امتیاز. 5 امتیاز. آقا آقای شاه حسینی با شما صحبت. آخری ما این. آره. خب بریم و بیاد. بریم رو به دوربین. 3 2 1. بریم بیا. Böyle pit the fee sign the bonus gain the ball of on this the it put the cross gain the ball of pit the post a bit the chin the gun start you think say to bounce to get the post the ball of put the fee the put pass I ain't got the bone say che the pit the sign the ball of on see the pull sketch but I can't say che the get you gone pin the ball of put up hand one and did a cheese at hand one the ball of the piece that one you know feel big to the hand one be. خب مرحله سوم مرحله کلمه بازیه. این مرحله به این صورت انجام میشه که از هر گروه یک نفر، حالا خود گروه انتخاب میکنه، میاد میشینه روی صندلیای وسط، صندلیایی که روبروی ویدیو وال ما قرار داره. ما یک هدفون روی گوشش میذاریم که از این هدفون موسیقی پخش میشه، یعنی صدای اطراف و محیط رو نمیشنوه. خب بعد تمام تمرکزش روی خود بازی باشه. یه سری کلمه پخش میشه روی مانیتور ما. برای مثال کلمه یک کارد، خب که داخل این کلمه اسم یک حیوان رو بعد انتخاب کنیم. خب مثلا کارد میشه اردک. خب و هر کی که سریعتر جواب صحیح رو بده، پاسخ صحیح بده، یک امتیاز رو کسب میکنه. حالا نفرات رو انتخاب کنید و تشریف بیارید. هر کی تو گروهش یه نفر انتخاب بکنه میری؟ منم که اومدم به نمایندگی. بلند شدی که من باخته دوست ندارم. نزده تو اومدی علی هم؟ سبز روی گوش چپتون باشه. علی تو میتونی سبز روی گوش چپ برام دعا کن خدایا. ما فقط موسیقی کار کردیم یا نمیدونی. خب ما آماده ایم. آماده ایم با شمارش من 3 2 1 بفرمایید. قناری روبا. من زودتر گفتم هشبا آفرین. خیلی سخته آقا. آفرین. ما میتونیم. اغرب گربه ماهی. اقاب ما بودیم. اختاپوس. نه اختاپوس گفتم من گفتم. خب گفتی اونا بیترن. روتین سنجاب. آفرین دلدرچین. رون خروس. خروس آفرین علی. غزال پرستو. هویت تو. تیهو آفرین ما بودیم. لاک پوش. آفرین خرس قطبی. گفتم من رش قمر. شطور. شطور کرم خاکی. کرم خاکی درست کن. نه کریم خاکی. پنگوان. نه
پلنگ پلنگ آفرین علی آفرین تمسا تمسا دورنا آفرین علی چی بود؟ احسن علی دم بگیر بله من اون حروفش کم بود و گیر میکردم زیادا رو میگفتم ده امتیاز گروه عاشقان نونخه خب من برای آقای جوان و گروه ای آر 8 امتیاز دارم درسته؟ یک دو امتیاز مایی چهار نه نه شدن 12 و میشه این مسابقه رو یه بار دیگه گروه پازل من 3 امتیاز دارم براشون نه بابا چرا نمیگفتی آفرین خوب امتیاز گرفتیم ما میتونیم بریم برای مرحله بعد و مرحله آخر رو به دوربین بگیم که بریم بیاریم دوربینی که بالاست 3 2 1 بریم بیاریم بهاری سه سفری سه می نزنی خورشید اسب نوروز یوهو خوشم خوشم که دی بزن من سر پا چیر دل بس پیروز یوهو بیا با خوش بکن دل جیت رو حال هر سال سوز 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 سر ما بوشو کم به یک جابوشو پا بکو بی یاران ترب به فرخونده تازه سال مره هم ترب من خوشی یو اقبال مره هم ترب یه شادی در همه حال مره هم به همه کسان به همه یاران خورم به روزگاران حبسینه بر رو به آینه خوشتر درم من شم و جم و جام زرین خوشتر درم من عیدی از اون نره گنجین خوشتر درم من نو گوله کشم صاف و بی قشکم صد سال به سالم میگه که برای اینکه کار خیر انجام بدید معطل نکنین بجنبین و اگه تصمیمشو دارین اصلا زمان از دست ندید سریع بپرین انجامش بدید با ستاره 780 ستاره 5 مربع میتونید توی امور خیریه که توی 780 وجود داره مشارکت بکنید و کارهای باحالی که اونجا هست و شما هم توش حرکت قشنگتون رو انجام بدید بریم بیایم و به بقیه برنامه‌مون نگاه کنین لذت ببرین حال کنین بریم اونجا 1 2 3 خب مرحله آخر مرحله صدا و تصویره یک تصویر از مانیتور ما پخش میشه یک نفر از هر تیم میاد روی این صندلی میشینه یارش پشت به مانیتور یا حیوانه نه تصویرها تصویری که صدا داره چیزای مختلفی هست تصاویر صدا دار آره هم تیمیش روی این صندلی جلو میشینه و صدای تصویر رو بعد یعنی فقط باید با صدا بگه که این تصویر چیه خب من دوستان خواهش میکنم که لطفا کمک نکنن هر تصویر درست ما اینجا براش 2 امتیاز در نظر گرفتیم اگه یک تیم توی 80 ثانیه بتونه جوابا رو بگه هر 10 تا رو بگه اون 20 ثانیه هر 5 ثانیهش براش 2 امتیاز محاسبه میشه درست یعنی هم سرعت عمل مهمه هم سرعت عمل مهمه همین که تایم اضافه خب گروه عاشقان نونخه که بیشترین امتیاز آوردن مشخص میکنن چه تیمی شروع کنن همون پازل ای بابا ای بابا آقا ما رو میذاری ترجمه بکنی داره ما داریم آزمون خطا میکنیم نه کجا باید بشینن اینجا من نه این روبروی اینجا من اینم بله روبرو هم الان علی علی روبرون بر بشین اینجا من روبروش طبق معمول دوباره کوششیا با من شما روبروی مانیتور باشین ببخشید خب پس من جای خودم بودم
خب علی جان حواستو جمع کن که من جام درست می‌خوام ببریم ما این دیگه جای خطا نداره. بچه‌ها کمک نکنین لطفا. اصلا صدا ساختمون چجوری می‌خواد در بیاد؟ می‌خوای یخ ما رو آب کنی؟ خب بشماریم آماده این نگیم چی میشه میره بعدی؟ میره بعدی. بعد از 10 ثانیه میره بعدی. 3 2 1 بفرمایید. نه دست نه دست نه فقط آره آقا دیپی آقا بریم اب نداره برو هشم زیادی موتور هر برقی موتور موتور مسابقه ای چیز ریش تراش آفرین روبا سگ گرگ گرگ روبا دست نه دست نه دست نه بابا آقا خیلی دست رو بابا نه داده که تا چی شد فاطمه آفرین تلفن دست تلفن زنگ یه هوا استادیوم آفرین آبشار رودخونه باد باد وزش وزیدن چی بگم آقا اینو مه تمام مه تاریکی سرما تموم شد هوا سرما صدا داره یه رو با دستش اینجوری کرد دریا اون اولی زنگ البته آره اینجا که میبینه زنگ نبود زنگوله زنگوله بود زنگ گفت آقا بگید قبول باشم تیر نمای آقا اینو قبول کردیم اینو قبول کردیم آره دیگه آره خب اونو من سر که اطلاع نداشتم نیا کنین مردم حشمتیاز که دو برابر دیگه خب نداره بدیم آقا چهار تا پاسخ صحیح که میشه 8 امتیاز همون 16 امتیاز زمان ذخیره شون چقدر زمانی کسب نکرده 1 دقیقه 24 یعنی 84 ثانیه زمان برده آها مجموعه آها خیلی خوب 84 ثانیه زمان برده میشه 15 ثانیه میمونه 16 ثانیه 3 امتیاز میگیریم مرسی نفر بعدی یه بغل هشت بغل چیزی هم کی میره ما این بله گروه تشویق خواهش میکنم آزه چند امتیاز گرفت آزه 11 امتیاز گرفت چهار تا درست گفتن که شما یعنی اگه صفر امتیاز بگید ما بردیم اوکی بایش خب آماده این سه 3 2 1 بفهم تلفن زنگ تلفن تا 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 چرخوش زنبور مگس پشه مار مارگولک بروس بروس بابا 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 بو قلمون جارو برقی دست جارو برقی رفت دمون در با دستش رو میده میگه پاکه تا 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 تک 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 یه حیوونه داره راه میره نه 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 واقعا اینو چی بخرم باید بگم ولش پشه مگس زنبور زز و بو آخر میبینه گفت زز گفتم گفت قطار لوکوموتیو قطار هرچی کلاغ اصلا اون نبود اسب الاغ سگ گربه است یا ابوالفضل نه کلمه نه نمیتونی بگی یا ابوالفضل وزنه برداری یا آدمشو بگم رضا زاده آره آقا کلمه داشتی نه واسه نمیشه رضا زاده قبول نمیشه
چرا؟ کلمه نباید بگی. تموم شد؟ بله تموم شد. نه کلمه نمی صدا اون بعد میگفتی مثلا خب وای میمونه عالی بود که کلاغ بودی. اگه کلاغ بود چی میگفتی؟ بوغلمو هم اولش چند امتیاز؟ آره و بوغلمو چند تا گفتی؟ چهار تا. چهار تا گفتن درسته؟ آماده ایم؟ و همچنان ما برنده سه دو یک بفرم این وریش داریم این وریش پدر پدر تو باید پدر ما باید تو پدر بازیگر از تو گفتم این تصویر داریم توتی؟ گل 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 گاز گرفتن؟ گل خیار؟ خرچ هوا فیلم ها؟ چه میگیرم با؟ بابا چرخ و فنک نمیگیرم مارم نگفتی؟ نه مار بابا قیچی قاچ قاچ خیلی قشنگ میگه خودمو داشتم قیچی میکردم بده ببین خیلی قشنگ میگوش قیچ قیچ بابا خودمو قیچی کردم نگو خدایا قیچ یعنی چی یه بار براشون نشون بدین اینو 10 تا تصویر آخر ولی قیچی رو قشنگ گفت و متوجه شد اصلا گفت قیچ بابا دیگه قیچ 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 میخواستم منشم قیچیش کنم آخری است عالی بود پیام بازرگان این مال شما من اینو در بیارم این مال شما بود صدا اینو در بیارم نه یادم نه صداشو در بیارم دین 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 آره اینو گفتم ببین اینم نمیگفتی واقعا فقط اینو گفت نه اولیش آلم دلم این هلیکوپتر ولی نارنجک هم گفت صداها رو در بیار صداها رو در بیار این قل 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 بابا یه چیزی تو مایه آب جوشی کتری چیزی میگفت علی صدایی که در وردی در بیار قل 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 به خدا سخت آه اینو چی میگفت شوبش به ما میخورد آقا خدای کی میتونست اینو بعد یه آفرین باید اینو باید زبونت رو اینطوری در میآوردی به قرآن زبونت در میآوردی نه میدونستم ماره گفتم فقط صدای آخه بابا زبونت رو میتونی در بیاری قاچ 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 خارجی هم گفت قاچ قاچ اینو گفتم اینو گفت دومی گفت اول گفت بم بعد گفت نارنجی نارنجی بو آخه نه آخه نه چی گفتی خیار بابا به خدا تا کسی اونجا نشینه مشخص اونجا مگه دارت میزنه من حتی گفتم خیار اینو اینجوری میکردم چرخ و فرق سه دور چرخ میدم تازه حرکت نباید میرفتم خب ولی اسب رو خیلی سریع گفت زمانم میاد داشته زمانی داشتن که محاسبه کنیم خانم امیرسایی اسبو خیلی تون اسبو خیلی سریع گفت اسبو خیلی 5 ثانیه هم به اسبش آقا با منت نگی 10 ثانیه هم به اسبش بدین آقا داری میبخشی یه جور بگو ماشین رو بخشی 20 ثانیه دو تا پاسخ صحیح درسته دو تا سه تا
دو تا پاسخ دو تا نه ما دو نه ما دو بود گروه امتیاز گروه عاشقان نونخنده امتیاز گروه پازل جمعا 19 امتیاز ما دو بود شدید بازم یه ما رو میگفت باری کرده که آخر نشدیم ولی غرور ما رو گرفته بود چی؟ غرور ما رو گرفته بود عاقبت غرور ما تو دومین بازی قبل این ما خیلی خوبیم خیلی افتخارشون میگن خنده زبان زمان آریاییانه پس از همان دوران بوده پخش میشده خندوانه ایران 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 اجازه میدیم ما همون بیاییم بالا روی صحنه کنار شما بشیم حتی از منم بهتر خوندیم خب خانم ها و آقایان ممنون از این که امشب در کنار ما بودین امیدوارم که تونسته باشیم در کنار دوستان